والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. چون بهار است، موسمی شادابی و سرسبزی و گل و بلبل و در این تالار همه چهره های تابناک حضور دارد از دو جنس، خواهران و برادران، دختران و پسران. بدین مناسبت خواستم که راجع به برادری اسلامی که یک اصل اجتماعی ارزشمند اسلامی است، این ابتکار اسلامی است. برادری اسلامی را آیین اسلام ابتکار کرده است و قبل از اسلام با این عنوان، با این نام وجود نداشت. هنگامی که پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم و فرمان خداوند تبارک و تعالی به مدینه منوره هجرت کردند، اولین کاری که انجام دادند بنیانگذاری مسجد. همه میدونید که مسجد قبا را بنیانگذاری کردند. بعد از آن رهسپاری وسط مدینه شدند و در وسط مدینه یک منطقه را که از دو یتیم بود، یک زمینی که از دو یتیم بود به نام سهل و سهیل خریداری نمودند و آن را با عنوان مسجد و بنیانگذاری آن آغاز نمودند. و پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم در بنیانگذاری این مسجد و شانه های مبارکشان سنگه ها را می بردند و در بنیانگذاری مسجد با یاران وفایشان سهم می گرفتند. بعد از بنیانگذاری مسجد که خواستند ارتباط خلق را با خالق نیرومند و محکم بسازند و این کار از راهی بنیانگذاری مسجد صورت گرفت و دومین کاری که کردند برقرار ساختن برادری اسلامی بود. برای مهاجرین و انصار آنها را مخاطب قرار دادند و گفتند تآخوا فی الله اخوین اخوین، در راه خدا برادری، پیمان برادری را برقرار سازید. دو نفر، یکی از مهاجرین یکی از انصار، پیمان برادری را امضا کرد. و طور مثال بین عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنه که مهاجر بود، او را با سعد بن ربیع انصاری که از اهل مدینه بود پیمان برادری را بین این مهاجر عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه و میان سعد بن ربیع انصاری که از اهل مدینه و از انصار است، پیمان برادری را میان این دو تن برقرار ساختند. در این وقت سعد بن ربیع انصاری و عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنهم میگوید که ای برادر، مردم مدینه همه میدانند که من از ثروتمندترین اهل مدینه است. نیمی ثروت من از آن تو باشد. در این وقت عبدالرحمن بن عوف
رضی الله تعالی عنه در برابر این ایثاری انصاری ربیع ابن انصاری میگوید که خداوند در ثروت دارایی برکت بندازد، خداوند در اهل و خانواده برکت بیندازد، بازار را برای من نشان بده و بازار را برایش نشان میدهد و بازار میرود، کار میکند و ثروت زیادی میاندوزد و ازدواج میکند و به نزد رسول خدا صلی الله علیه و سلم میآید. البته بوی عطر سرازیر میشود. رسول کریم صلی الله علیه و سلم از عبدالرحمن بن عوف میپرسد که ازدواج کرده ای؟ میگه بله. خب میگه که اولم ولو بشات، برو یک گوسفند را ذبح کن و حفله برپا کن و به این مناسبت این حفله را دایر بکن و دوستان و اقربای خود را به این محفل دعوت کن و ازدواج و نکاح خود را از این را اعلان نمود. ببینید عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنه با این پیشنهاد سعد بن ربیع انصاری قناعت نمی‌کند، در حالی که او ثروتمندترین اهل مدینه بود، نیم ثروت خود را برای عبدالرحمن بن عوف میبخشید. اما این مردی با همت، این صحابی و یاری والا همت با کار آغاز بود. از راه کار میخواهد که ثروت بیاندوزد، چون فصل بهار است، فصل کار است، فصل نشاط است، فصل فعالیت است و به این مناسبتی کار و فعالیت و نشاط عبدالرحمن بن عوف چند حدیث را در این راستا به شما یادآور می شود. کار در اسلام بزرگترین اصل اجتماعی ارزشمند اسلام را تشکیل می دهد. کار بزرگترین سلاح است که اسلام عزیز پیروان خود را توصیه می کند که از راه کار بر ضد دشمنی حقیقی بشر که همانا فقر و ناداری است، با سلاح کار، با شمشیر کار این دشمنی سرسخت را از میان بردارند. این دشمنی سرسخت را که همانا فقر و ناداری است نابود بگردانند. احادیث زیادی در تشویق به کار از آن حضرت صلی الله علیه و سلم وارد شده. از اون جمله حدیث است که آن حضرت صلی الله علیه و سلم می‌فرماید: و اذا قامت القیامة و فی ید احدکم فصیلة فاستطاع ان یغرسها فلیغرسها و له بذلك اجر. میگه اگر قیامت در حال برپا شدن باشد، در حالی که وقت قیامت را غیر از الله تبارک و تعالی کسی دیگری نمیداند، لکن بر فرض محال میگه اگر یکی از شما یک نهالی به دست دارد، در فصل بهار است، مثل ما و شما فعلا در فصل بهار قرار داریم. امروز 12 ماه صبر است، یعنی ماه دوم بهار، فصل نهالشانی، زراعت، کشتکار، فعالیت است. میگه اگر یکی از شما با این چی باشد که یک نهالی به دست دارد، میخواد که آن را به زمین غرس کنه و میفهمم که آن قیامت برپا میشه، در این مقطع حساس تاریخ، در این لحظات حساس و دقیق باز هم باید از کار دست نکشه و میفهمم که قیامت برپا شد، من از ثمره امین نهال خود نمیچشم. قیامت برپا شد اما اگه پیش کار خود باز هم در این لحظات حساس و دقیق پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم فرمان میدهند که باید
از کار نباید دست کشید، باید کار کرد. این حدیث دو حقیقت را برای ما ثابت می‌سازد. حقیقت اول ارزش کار، حقیقت دوم ارزش وقت. یعنی از وقت باید استفاده کرد، بهره گرفت، وقت را به هدر نباید داد. باید این حال را بر زمین غرس کرد و ولو که می‌داند که ممکن است قیامت برپا شود، از ثمره و میوه این درخت خودم استفاده نکند، باز هم به کار امر میکنه پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم. و در این راستا میگه پیرمردی نهالی به دست داشت، فصل بهار بود، مثل که ما شما در فصل بهار فعلا قرار داریم، میخواستی را بر زمین بنشاند. پادشاهی از راه میگذشت، آمد پیش این پیرمرد، گفت ای بابا جان، آیا تو امید داری که نهار را بنشانی و از میوه از این بهره بگیری، میوه را بخوری؟ این پیرمرد در برابر این سؤال پادشاه گفت دیگران نشاندن ما خوردیم و ما می نشانیم دیگران میوه آن را بخورند. پادشاه را این حرفی پیرمرد خوش آمد، جایزه برایش داد. بازی پیرمرد گفت ای پادشاه، من تا هنوزی درخت نشانده بودم، برگ نکرده بود، گل نکرده بود، میوه نگرفته بود، من میوه از این را خوردم. پادشاه را حرفی پیرمرد خوش آمد، با جایزه دیگری برش داد. گفت ای پادشاه، گفت درخت عادتا یک ثمر و یک میوه میده، من این درخت هنوز غرس نکردیم و برگو یعنی گلم نکرده، میوهم نگرفت، من این میوه ای را خوردم. باز پادشاه را بسیار خوش آمد، جایزه دیگری برش داد. و هر حال در این راستا حدیث زیادی وارد شده است، چون بهار است خواستم که حدیث را با شما پیشکش کنم. حدیث دیگری از پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله وارد شده که میگوید ان الله یحب العبد المؤمن المحترف، خداوند بنده مؤمنی پیشوا را دوست دارد که از عرق پیشانی خود، از دسترنج خود نان میخورد، اولادای خود نان میتهد. و همچنان در قسمت بیکاری و نتایج خطرناک آن که بر فرد و جامعه وارد میشود، پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم میفرماید من قصر فی العمل ابتلاه الله بالهم، کسی که در کار تقصیر و کوتاهی میکند خداوند او را به درد و امراض مبتلا میسازد، به اندوه مبتلا میسازد. اخطار میده پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم به بیکارا، کسایی که قدرت دارند، توانایی دارند، زمینه کارم برایشان مساعده است، کار نمیکنند، باری دوش دیگران خود را میسازند. چنین اخطار میدهد پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم. و از این که در بالاتر اخطار دیگری میدهد، میگوید اشد الناس عذابا یوم القیامت المخفی الفارغ، آن کسی در روز قیامت به شدیدترین عذاب مبتلا خواهد شد که خود را باری دوش دیگران ساخته است و دیگران زندگی او را تأمین میکنند. و از این بالاتر پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم در دعای خود میگوید، میگه اخشا ما خشیت علی امتی مداومت النوم والکسل، میگه آن چیزی که بیشتر بر فرزندان امتم از آن بیم و خوف دارم آن است که پیروان امتم همیشه خواب به خواب عادت بکنن، خوابی طولانی بکنن و کبر البت و شکمشان بسیار چاق شود از خوردن زیاد، خوب پرخوری میکنن، بسیار چاق میشوند و کسالت دارند، نشاط ندارند، کار نمیکنند. از زبیر ابن عروه ابن زبیر پرسیده شد که بدترین چیز در دنیا چیست؟ گفت البطالت، بیکاری. بیکاری مرض است
یک مرض اجتماعی است که انسان را به طرف هلاکت سوق می‌دهد. و همچنان امام جلیل القدر احمد بن حنبل رحمه الله در مورد بیکاری هشدار و اخطار شدید می‌دهد و می‌گوید طوری که در فتح الباری شرح صحیح البخاری آمده است، میگوید من جلس فی بیته ولم یحترف تحدث نفسه ان یأخذ ما فی ایدی الناس. کسی که در خانه خود بیکار و بدون پیشه می‌نشیند، میگه نفس سرکش تو غمگن او را و این وادار میکنه که آن چه دیگران دارن آن از حال خود سازه، یعنی رزنی کنه، دزدی کنه، سرقت بکنه، مال مردم را به غصب بره، رشوت بگیره، دیگه کارهای جرایم مالی را مرتکب شد. و همچنان پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم میگه که اذا صلیتم الفجر فلا تناموا و اخرجوا فی طلب ارزاقکم. میگه وقتی که نمازی فجر را ادا میکنین خواب نشوید، باید برای کار دست و پا شوید، برین رزق خود را از در روی زمین که خداوند رزق شما را با ودیعت نهاده است، از رزق خود بهره بگیرید، برین بر روی زمین منتشر شوید. حتی در روز جمعه که روز رخصتی مسلمان هاست، میگه در آیه دهم سوره مبارکه جمعه آمده است، قرآن کریم میفرماید و اذا قضیت الصلاة فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل الله. هنگامی که نماز ادا می شود شما در روی زمین پراگنده شوید و از روزی هایی که الله تبارک و تعالی آن را در زمین برای شما ودیعت نهاده است از او بهره بگیرید، کار کنید، یعنی کار. و پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم در دعای خود میگوید اللهم بارک فی بکور امتی. میگه خداوندا در حرکت های صبحگاهی فرزندان امتی من برکت بینداز. واقعا انسان وقتی که از طرف شب خواب میکنه جسمش راحت و آرامش میگیره، عقلش آرامش میگیره، برای کار، برای مطالعه، برای هر چی کاری ذهنی چی کاری فیزیکی کاملا آمادگی دارد. بیشتر یعنی کار برای کار آماده است و از نتایج کار خود بهره زیاد میبرد. و این خاطر پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم در کسایی که صبحگاهی میخیزند بعد از نماز بامداد خواب نمیکنند، مطابق حدیث پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم و کار آغاز مینمایند، آنها برکت‌های آسمانی نصیبشان میشود. و همچنان پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم میفرماید سافروا تصحوا و ترزقوا. دیگه سفر کنیم. در سفر چون وقت سفر که میکردن مردم یا پیاده سفر میکرد یا توسطی قاطر و اسب یا راه ها درست نبود، وسایل سفر در اختیار نداشتن طوری که امروز در اختیار بشر است، و یا غالبا پیاده میرفتن سفر میکردن. در پیاده روی خوب ورزش است، برای صحت ورزش بسیار مفید و سودمند است. میگه سافروا، سفر کنیم، رحلت کنیم، سیر کنیم در روی زمین، تصحوا، از سلامتی برخوردار میشوید، و ترزقوا، و خداوند براتان روزی میدهد. چرا شما وقتی که نیروی جسمیتان یعنی قوت گرفت، برای کار آمادگی داشتین، زمینه کار هم مساعد بود، شما بهره میگیرید، استفاده اعظمی را شما میگیرید. و این خاطر خب البته در این راستا بسیار حرفای زیاد است، ما به مقدر چون بهار است، وقتی کار و کشت و زراعت است و یک حدیث هم در زراعت کشت زراعت براتان یادآور میشوم. پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم میگه من زرع زرعا او غرس غرسا فیأکل الانسان والحیوان والطیر من نتاج هذه الاعمال فللزارع وللغارس اجر کبیر. میگه کسی که در بهار کشت زراعت طبعا بهار میشه، کشت میکنه، گندم میکاره یا مثلا درخت میشانه و این درخت میوه میگیره، از این
گندمی که کاشته، جوی که کاشته، جواری که کاشته یا درختی را که او را غصب کرده در زمین، از میوه از او چی انسان، حیوان، پرنده، چرنده میخورد، بر از این ثوابی فراوان خداوند برش میده. میرویم به اینکه پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم وقتی که بین انصار و مهاجرین برادری را برقرار ساخت، از سلمان فارسی که پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم گفته که سلمان منا اهل البیت، که او را یکی از اعضای خانواده نبوت به قلم میته پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم. سلمان منا اهل البیت، میگه ای خاندان نبوت، سلمان از ماست، از خاندان نبوت است. او را این امتیازی برتری را برش میده و سلمان فارسی. اینا پرسیدم که تو پسر کیستی؟ سلمان فارسی میگه که انا ابن الاسلام، من فرزند اسلام هستم. نام پدر خود نمیگیرم، میگم من فرزند اسلام هستم. حضرت عمر فاروق از این داستان آگاه می شود، اشک میریزد و میگه که انا ابن الاسلام و اخو سلمان ابن الاسلام. و هم میگه که من فرزند اسلام هستم. حضرت عمر فاروق این رهبری عادلی که در عدالت در دنیا نظیر نداشت، میگه که من پسر اسلام هستم، فرزند اسلام هستم و برادر سلمان فرزند اسلام هستم. به افتخار میگه، با کمال افتخار این حرف را حضرت عمر فاروق میزد. خب برادری در اسلام، برادری از خود اهداف و مقاصدی داره در اسلام. برادری اسلام احیانا برادری اسلامی بالاتر، عمیقتر، محکمتر، پایدارتر از برادری نسبی است. چرا؟ شاید در اذهان شما این سوال خطور کنه برای چی؟ به خاطر از اینکه برادری نسبی ثروت دارایی اموال متروکه که از پدر میمانه، ما بسیار مشاهده کرده که برادران سر ثروت پدر می جنگن، دشمنی برشان پیدا میشن. برادر کلان سر ثروت را در اختیار و در زیر تسلط خود قرار میتن. با خواهرها خو حق نمیتن در افغانستان عزیز. خواهرها محروم هستن از ثروت پدر و حق ندارن. چرا؟ شوهر کردن خلاص از ثروت پدر حق ندارن که بگیرن. اما برادرای خوردم و برادر کلان ثروت دارایی را در زیر تسلط خود قرار دادن، با برادرای خوردم نمیده. اگر بودم بسیار کم. اینجاست که بینشان جار و جنجال، دشمنی و محاکم بسیار موضوع کشار میشه. از اینجا برادری دینی قویتر، نیرومندتر، پایدارتر از برادری نسبی است. این احادیثی هم در این راستا آمده است. خب برادری از خود گفتم اهداف داره، مقاصد داره. مقاصد برادری چیست؟ مقاصد برادری اولی که برادری دینی باید برای خدا، نه به خاطر منافع مادی و اغراض دنیوی باشه. چرا؟ اگر به خاطر اغراض دنیوی منافع مادی بود، تا وقتی که منافع مادی برآورده میشه برادری است، تا وقتی که اغراض دنیوی برآورده میشه برادری است. اگر برآورده نشد برادری است، یعنی برای تنها به خاطر رضای خدا باشه. این برادری پایدار است. از همین جاست که پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم طوری که از معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنه روایت است که گفت يقول الله تبارك وتعالى يوم الحشر أين المتحابون في جلالي لكي أظلهم في ظل يوم لا ظل إلا ظلي ويحيطهم أنوار من كل جانب ويغبطهم الملائكة والشهداء. در روز محشر صدای الله تبارک و تعالی
در فراز محشر ترین انداز میشه و میگوی الله تبارک و تعالی کجاستند آنانی که یکدیگر خود را به خاطر رضای خدا به خاطر خوشنودی خدا دوست دارند تا آنها را از الطاف بیکرانی خود که در روزی که الطاف بیکرانی غیر از الطاف موجود نداره آنها را بهره‌مند و بهره‌ور بسازند. میگه اطراف این مردمی را که برادری به خاطر رضا و خوشنودی خدا بین خود برقرار کرده‌اند اطرافی از یا را روشنایی و نور فرا میگیرند حلقه میزنه نور اطرافی از یا و از این حالتی بسیار سعادتمندانه از یا میگه فرشته های آسمانی و شهدا خیلی میخورند میگن ای کاش این نعمت الهی هم به ما نصیب بشه. غبطه و معاذ بن جبل روایت میکنه میگه که سمعت رسول الله قال الله تبارک و تعالی میگه از رسول خدا صلی الله علیه و سلم شنیدم که گفت که خداوند فرموده است یعنی حدیث قدسی را بیان میکنه میگه وجبت الله میگه از رسول خدا شنیدم که رسول خدا فرمود که الله تبارک و تعالی فرموده است. چی فرموده است الله تبارک و تعالی؟ در حدیث قدسی کن حدیث قدسی شاید در اذهان بعضی ها بگرده از حدیث قدسی است که معنا از طرف الله تبارک و تعالی است لفظ از طرف رسول خدا صلی الله علیه و این حدیث قدسی است و میگه الله تبارک و تعالی گفته است وجبت محبتی للمتحابین فی میگه محبت من سرازیر میشه بالای آن کسانی که به خاطر خوشنودی خدا برادری را برقرار ساختن یکدیگر خود را دوست دارند نه به خاطر منافع مادی و اغراض دنیوی. وجبت محبتی للمتجالسین فیها محبت ما برای سر آنانی سرازیر می شود که به خاطر رضای خدا به خاطر خوشنودی خدا در پهلوی یکدیگر نشستند که مثل شما برادرها شما خواهرها در پهلوی یکدیگر نشستند و همچنان الله تبارک و تعالی در حدیث قدسی می‌فرماید وجبت محبتی للمتزاورین فیها محبت ما بالای آنانی سرازیر می شود که به خاطر رضای خدا به خاطر خوشنودی خدا یکدیگر خود را زیارت می کنند دید و وادیشان به خاطر رضا و خوشنودی خدا صورت می کنند. وجبت محبت للمتبازلین فیها و میگه محبت من سرازیر می شود بالای آنانی که یکدیگر خود را تنها به خاطر رضای خدا به خاطر خوشنودی خدا یاری می رسانند کمک می کنند چه کمکی مادی چه کمکی معنوی چه کمکی علمی فرهنگی هر نوع کمکی باشه کمک و همچنان در حدیث پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم آمده است که میگه والذی نفس محمد بیده لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا هل أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم قالوا نعم یا رسول الله قال افشوا السلام بینکم. پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند میگویند که قسم به ذاتی که جان محمد به دستی بلا کیفی اوست که شما ای مؤمنان داخل بهشت نمیشوید تا وقتی که مؤمنی صحیح و درست نباشید و مؤمنی صحیح و درست هم شده نمیتواند تا وقتی که یکدیگر خود را از زیر دل از روی صدق نه از روی ریا نه از روی مجامله دوست نداشته باشید. یعنی محبت یکدیگر دوستی میان مسلمانان و مؤمنان جز لحظه‌ای کمال ایمان است. ایمانمون کامل نمیشه تا وقتی یکدیگر خود را از زیر دل از روی صدق نه از روی ریا دوست داشته باشید. میگه هل ادلکم علی شیء اذا فعلتموه تحاببتم. پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم میگه آیا شما میخواین شما را به چیزی راهنمون شوم که اگر آن را انجام دادید یکدیگر خود دوست دارید؟ گفتن بفرمایید رسول خدا صلی الله علیه و سلم گفتن که افشوا السلام بینکم سلام را میان خودها رایج بسازید رواج بودید شایع بسازید با شناخته و ناشناخته سلام بودید. چرا سلام دارای فلسفه و حکمت عمیق است. همین که من برادری خود را چه شناخته چه ناشناخته را سلام میتونم معنای چیست که بگم ای برادر
من در برابر آفریدگار یکتای جهان پیمان می‌بندم که از طرف من هیچ زیان هیچ ضرری برای تو نمیرسد. ما تعهد میکنم که ما و تو در زندگی با یکدیگر برادروار زندگی میکنیم و طور مسالمت آمیز زندگی خود پیش میبریم، هیچ زیانی از طرف برای تو نمیرسد. این تعهد میکنیم. سلام دادن این مفهوم دارد، مفهوم دیگری ندارد. همچنان پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم چهار تاکید کرده: ای شوهران، هنگامی که وارد خانه های خود میشوید برای خانمه های خود سلام بدهید. اما متاسفانه ما افغان ها سلام دادن به خانمه ها را کسری شأن میدهیم. البته یک تعدادی ما در افغانستان اگر سلام میدهیم، چرا حکمت در این چی است؟ پیغمبر خدا صلی الله علیه و خودش میگن وقتی که داخل خانه شدی به همسرت سلام دادی، جزئی ترین رنجشی که از طرف تو در دلش همسرت است او را فراموش میکنه. همین سلام او را نابود میسازه، از بین میبره. پیغمبر خدا صلی الله علیه و وقتی که وارد خانه میشدن به همسران خود سلام میدادن، با او عظمت، با او مقام پیغمبری خود به همسران خود سلام میدادن. اما ما افغان ها یک کسر شأن میکنیم، از مردی ما میکاهد و هر حال. و پیغمبر خدا صلی الله علیه و نه تنها با همسرای خود که با کودکان سلام، به خاطر از اینکه یک نوع آموزش عملی است به ما بدن. و زنها که میگذشتن گروه زنها اونجا میبینن سلام میدادن. اسما رضی الله تعالی عنها میگه ما میگه زنان ایستاد بودیم، پیغمبر خدا صلی الله علیه و مرور کردن برای ما سلام دادن. یعنی سلام دادن البته سلامی که باید پیش سرش کلام گپی دیگه نباشه، سلامی لله و فی الله، اینه باید یاد باشه. خب دیگر یکی از مقاصدی اخوت یا برادری اسلامی است که باید هنگامی که با یک برادر مومن او محتاج کمک نباشد، باید که ما به داد یاد او برسیم، کمکش کنیم. یعنی تعاون و همکاری فی ما بین برادرای اسلامی باید وجود داشته باشه. یکی از اهداف مقاصد برادری اسلامی است. چرا خداوند تبارک و تعالی در مائده میگه و تعاونوا علی البر والتقوى ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان. میگه شما با یکدیگر در نیکوکاری و پرهیزگاری همکاری کنید و در گناه و در جنایت با یکدیگر همکاری نکنید و تجاوز میاد. باید که همکاری نکنید شما دیگر. و دیگر یکی از اهداف و مقاصدی یعنی گزینه برادری اسلامی که ابتکار اسلامی عزیز است چه است؟ تناصح است، نصیحت است. شما می‌بینید که برادرتان درای روان است که در چاه میاد با حکم حدیث پیغمبر خدا صلی الله علیه و که میگه المؤمن مرآة لاخیه المؤمن. مؤمن آینه برادر مؤمن خود است. البته خواهرای ما فکر نکنم که یعنی زنای مؤمن آینه خواهرای مؤمن خود نیستند. اینجا مؤمن که میگه هم مرد در بر میگیره هم زن در بر میگیره. یعنی برادری مؤمن آینه برادر مؤمن خود است و خواهری مؤمن آینه خواهر مؤمن خود است. هر دو را دارد. یعنی خواهرها از این مستثنا نیستند بلکه در همون صلب موضوع داخل است. دیگر تعاون، تناصح، نصیحت کردن. نصیحت و نصیحت ضرورت داره، باید نصیحت بکنیم. چرا در حدیث شریف آمده است که الدین النصیحت، دین سراسر نصیحت. گفتن لمن یا رسول الله؟ نصیحت برای کی؟ گفتن لله ولی رسولی ولی ائمة المسلمین ولی عامتهم. گفتن برای خدا. نصیحت برای خدا چطور؟ یعنی فرامینی او را به جا بیاریم، از نواییش اشتراک بکنیم، کتابش خوب یاد بگیریم، با تجوید با معنا یاد بگیریم، مطابق فرامین کتابش عمل کنیم، احادیث پیغمبرش یاد بگیریم، مطابق محتویات و مندرجات احادیث پیغمبر عمل کنیم. این است نصیحت برای پیغمبر خدا صلی الله علیه و نصیحت برای ائمه مسلمین، رهبرای مسلمان ها است که اگر آنها به طرف راه کج روان هستند، وان نصیحت کنیم، راه راست برشان نشان بدیم.
و نباید خوف داشت، بید داشت که این رهبر است، مثلا رئیس جمهور است، صدر اعظم است و فلان است، علان است، ممکن است برای من زیاد نیست، باید برش امرای راست برش گفته شد. او که نمیکنه باز او میدونه او کارش. برای عامه مسلمان ها نصیحت ما است که او را آینه از او باشیم، آینوار با او نصیحت بکنیم، رای کجی نوارسن ما را برای راست هدایت بکنیم و اگر از ما به کدام موضوعی مشورت میخوان مشورت صحیح بتین، اینجا غیبت نیست. اگر مثلا یک نفر میخواد کاری بکنه باید نفر میخواد شریک کار شود راجع به او از ما پرسان میکنه، اگر ما عیوب یا اون نفر را میگیم اینجا غیبت نیست، اینجا از غیبت مستثناست. چرا او در دام نیفته؟ به خاطر اینکه بگویم اما عیوب یا اون نفر مقابل که او میخواد با او شریک کار شود او را برش بگویم با دلش با او شریک کار نشه نمیشه. یا مثلا کسی میخواد که از خانواده ازدواج کنه پیش شما میاد پرسان میکنه که این خانواده چی رقم است، باید حقایق گفته شود. چرا مشورت امانت را ایجاب میکنه، اینجا غیبت نیست، حقایق باید پوست کنده گفته شود تا یکی ددام نفته. خدای ناخواستنی باید گفته شود، خوبیاش هم گفته شود، بدیای داره بدیاش هم گفته شود، غیبت نیست. خب به هر حال و در این راستا حدیث پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله براتون میخوانم که میگوید انصر اخاک ظالما و مظلوما. قالوا یا رسول الله اذا کان مظلوما انصره و اذا کان ظالما کیف انصره. پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله با پیروانش نصیحت میکنه، میگه که برادر چی ظالم چی مظلوم کمک کن. یکی از صحابه گفت که پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله اگر مظلوم باشه کمک کردن خوب است و او را یعنی کمکش کنم از ظلم نجاتش بدم، بسیار کار خوب. اما اگر ظالم بود چطور است؟ ظالم زیاد کرده میشه. گفت تحجزه عن الظلم فان ذلك له نصر. گفت را از ظلم مانع شد، بکش که دست از را از ظلم بگیر، مانع ظلم شد یعنی کمک است برای برادری ظالم، از ظلم را مانع شد. و میگه روزی کدام مردی